بیا روش بذار. Banana, honey. Banana, banana. Okay. کولیزای این خدمت شما قربان چند فرمودی؟ امر دیگه مهتاد بکنه روز خوبی داشته باش قربونش بود زیاده گوجه میمونه دیگه موضوعی نداره
باشه از مغازه میارم آوردم از رفته تعداد داره امروز دوباره دیگه یه مدت میگفتم نریز به نظرم نریز دنبال میکردم اومدم انزلی کار داشتم بودم سر را حتما بیا باید ساندویچ بخورم بعد یعنی ما که به همه احترام میذاریم دست بختمونم خالی بله الان میارم نهار بکنیم خیلی خوشمزه شد. وای بوی گوشت و این قاطی شده احساس میکنم یه غذا داره میپزه بغلم آره پیازش تند
ایدهش از کجا اومد؟ یه نفر منو دعوت به کار کرد که توی یه رستوران تو قسمت بوفه صبحونه‌اش مثلا مشغول به کار بشم، یعنی صبحونه می‌خواست بده. ولی هیچ دوره‌ای هیچی نگذرونده بودم، هیچ تجربه‌ای هم توی کار تو بیرون در حوزه آشپزی نداشتم. رفتم و دیدم کاریه که خوشحالم میکنه ولی میترسیدم، یعنی فکر میکردم که نمیشه. حالا من مثلا یه چیز دیگه خوندم، یعنی فکر میکردم دیره. مثلا اون موقع 26 سالم بود فکر کنم اگه اشتباه نکنم. فکر میکردم دیره، مثلا میگفتم اگه یکی بخواد این مسیر رو طی کنه که یک آشپز بشه باید از سن کم شروع کرده باشه و حس میکردم که برای سن من دیره. ولی واقعا به موقع بود و تو زمان درستش بر من اتفاق افتاد. بعد اون دوباره تصمیم گرفتم بعد کرونا رفتم و دوره‌های آشپزی مختلف رو تو جاهای مختلف تو تهران گذروندم و اونجا بود که دیگه واقعا توجه این شدم که تنها کاری که تو این دنیا منو خوشحال و راضی میکنه و واقعا حالم با انجام اون کار خوبه با توجه به همه سختیاش آشپزیه. آخرین جایی که رفتم سر کار اونجا تصمیم گرفتم که دیگه اگه از اینجا اومدم بیرون دیگه جایی کار نکنم تا کار خودم رو راه بندازم. یعنی اونجا بود که من این تصمیم رو تو ذهنم گرفتم. شروع کردم تو خونه آشپزی کردن، ویدیو گرفتن و استارتش و جرقش از اینجا بود. و اون چیزی هم که تو تصور ذهنی من بود گفتم خب من میخوام یه مغازه کوچولو راه بندازم، یه چند ساعت در روز کار کنم و بقیه‌اش هم بشینم اونجا درسمو بخونم که در نهایت قرار مهاجرت کنم و برم. قبل از این چقدر کمالگرایی داشتم و دنبال ایده‌های پینترستی و خوشگل و گوگلی بودم برای مغازه. قبل از اینکه این استارت بخوره 2 سال قبلش دنبال این بودم که مغازه را بندازم. میرفتم دنبال کارا میدم، هزینه ها خیلی بالا میشه، بعد دچار ترس میشدم. میگفتم خب من اگه این کارو انجام بدم اما 1% اگه نشه چی؟ اون وقت چی کار کنم؟ پس من باید سعی کنم که با کمترین بودجه این کارو به ثمر برسونم. اولش افتاده بودم تو فاز مقایسه، میرفتم دونه دونه پیجا رو میدیدم، کسب و کارها رو میدیدم، میگفتم وای اینا مثلا ببین چقدر دکورشون خاصه، چقدر خوبن، چقدر همه چیشون عالیه، مثلا چقدر تولید محتوای خوبی دارن، من که نمیتونم این کارها رو بکنم. بعدش گفتم که خب چیکار کنم؟ بعد رفتم هی این پیجا رو تا تهش رو نگاه کردم، هی با خودم گفتم که بابا اینا هم از اولش که نگاه کنی از یه چیز خیلی معمولی شروع کردن، هی که میری پله به پله پستاشون قشنگتر شده، ویدیوهاشون قشنگتر شده، مغازهشون بزرگتر شده، همه اول از یه چیز کوچیک شروع کردن. من با خودم گفتم تو همون چیزی که هستی رو ارائه بده، همون آدمایی که تو رو در همین حد معمولی قبولت دارن همینا میان سراغ تو و استقبال میکنن. اینجوری فکر کن. اینجوری شد که دیگه من از کمترین چیزا شروع کردم اینجا رو، یعنی مثلا مایکروویو از تو خونه برداشتم، آبلمه و وسیله و اینجور چیزا تا جایی که میتونستم از تو خونه برداشتم آوردم. مغازه رو باز کردم، روز اول یادم 13 تا ساندویچ فروختم و هیچ وقت یادم نمیره، خیلی حس خوبی بود. حتی اولین مشتری که اومد یادمه و با این که خب من خیلی قبلا بیرون کار کرده بودم ولی هول شده بودم و دست و پام میلرزید، میگفتم وای الان باید سفارش بزنم. اولین سفارش خیلی ذوق داشتم. من همینجوری ویدیو میذاشتم دیگه، برام مثلا مهم نبود دیگه، از فاز مقایسه در اومده بودم، کمالگرایی رو گذاشته بودم کنار. میگفتم بابا خودمم میخوام همینجوری کار کنم، عشق کنم با کارم، یعنی لذت ببرم. نمیخوام کار کنم که صرفاً برای پول در آوردن. خب بحث مالی مهمه، هیچکی نمیتونه اینو دریغ کنه، ولی کارم رو در وهله اول برای دلم انجام دادم، چون کاری بود که داشتم میکردم که عاشقشم و واقعاً از ته قلبم با تمام پیکسلای وجودم خوشحال بودم، چون کاری رو داشتم میکردم که دوست داشتم و خودم شروع کرده بودم، خودم استارتش رو زده بودم.
تا حالا اتفاقی افتاده که کاملا مسیر کسب و کار رو عوض کنه یا درسی بهت بده که هرگز فراموش نکنی؟ سوال سختیه. خب یه وقتایی یه سری چالش ها هست که حالا تو مسیر هست و یه سری ها متاسفانه سعی میکنن سنگ اندازی کنن. اون موقع انقدر ناامید میشدم که گفتم مثلا جمع کنم ول کن. ولی اون حرف تو لحظه بود، ولی بازم میگم نه، من پروتر از این حرف هم ادامه میدم کارم. توی این راه اتفاق یا خاطری بوده که اشکتو در آورده؟ اشکم که خیلی زیاد در اومده. من موقعی که قبل از اینکه کارمو، یعنی تو اون دوره‌ای که داشتم مغازه رو آماده می‌کردم 1 ماه و نیمه، انقدر خسته شده بودم که گریه می‌کردم و با دوستم صحبت می‌کردم، میگفتم که من دیگه خسته شدم، میخوام دیگه، دوست ندارم ادامه بدم، خیلی سخته، دوست دارم همینجا انصراف بدم. ولی چون همه میدونن که کارمو شروع کردم و تو مسیر آماده کردن مغازه هستم، نمیتونم جا بزنم. و دوستم بهم گفتش که تو یه کاغذ خودکار بردار، بنویس چیزایی که بهت میگم، به زبان حال بنویس. و گفتم ول کن تو رو خدا و اینا. گفتش که بنویس، بهت میگم بنویس، هر چی میگم و بنویس. اینجا ساندویچ لادنه، امروز مغازه من پر از مشتریه، یه عالم ماشین جلوی در صف موندن که غذای منو تست کنن. شاید باورتون نشه، یعنی اینو که دارم تعریف می‌کنم موهای تنم سیخ میشه. از نوشتن اون تا اتفاقش 1 ماه هم طول نکشید و من اینجا داشتم آشپزی میکردم، خانواده‌م هم اینجا بودن داشتن کمک میکردن، مغازه شلوغ شده بود. یه ویدیوی وایرال شد و یهو میگم همون روزی که من اصلا آمادگی نداشتم، یهو صف کشیدن پشت در مغازه و ما دیگه اصلا مواد غذایی نداشتیم و من اون پشت داشتم ساندویچ آماده میکردم. اون موقع هنوز نیرو نداشتم، حتی ژاله هم بلد نبود، یعنی هنوز بهش توضیح ندادم که چجوری حتی نون پر کنه. بچه میومد اینجا بهم کمک کنه ولی بلد نبود چون انقدر شلوغ نشده بود. و دوستم گفتش که ببین اینا رو میبینی، آدما رو میبینی، این ماشینا رو میبینی اینجا، اینا همه موندن، صف موندن که غذای تو رو تست کنن. و من اونجا اشک میریختم و داشتم ساندویچ درست میکردم و واقعا اشک شوق بود. هیچ وقت اون صحنه خاطرم نمیره. به کسایی که میخوان مثل شما تو شهرهای کوچیک‌تر کسب و کار خودشون رو شروع کنن چی میگید؟ میگم اصلا نترسید، همون چیزی که هستین رو فقط ارائه بدین، همین. و من انقدر خوشحالم که توی این مسیر تونستم به عنوان یه دختر الهام بخش خیلیا بشم. خیلیا به من پیام میدادن چجوری شروع کردی، سعی میکردم کمکشون کنم. یه دختری هست به اسم فائزه توی روستای کهتویه، یه روستای خیلی کوچیکیه تو جنوب کشور و بهش گفتم شروع کن و ساندویچ درست کرد و تو سوپرمارکت های اونجا داره میفروشه و چند روز پیش دستگاه فر ساندویچی که خریده بود و برام فرستاد و من واقعا ذوق کردم که تونستم حداقل روی 1 نفر تاثیر بذارم که کارش رو شروع کنه. اگه بخوای یه رویای بزرگ برای آینده کارت تعریف کنی که شاید هنوز هم بهش نرسیدی، اون رویا چیه؟ دوست داریم بدونیم چشم اندازت برای آینده چطوریه؟ اینکه ساندویچ لادن در آینده تو کل ایران و تو کل دنیا حداقل یه شعبه تو هر شهری داشته باشه. شاید خیلی رویای بزرگی باشه و خیلی ها بهش بخندن ولی من واقعا همچین چیزی رو میبینم.
پیاز خام و گوجه.
یه نونه بلنده بدون با پرورده، یه دونه بدون پرورده میخوام. یکی دیگه این یه چاشنی طوره، روغن زیتون و هالوپینو و گوجه است. اینی آماده. آره بله. این هم نصف کنه. دو تا دادم. 3 تا نوشابه دادم. 3 تا نوشابه 2 تا پاستا. سریع میگم فقط این تا اینی سریع میگم باش بگو زود بپزه آماده است.
بریم. بریم. وای حالا داستان داریم که وسطش بعد از اینجا رو پاک کن دماغم میخواره. واقعا از صمیم قلبم از خانواده‌ام تشکر میکنم که خالصانه و با تمام وجودشون کنار من بودن. نه اینجوریه. من این روخم خوب نیست، این روخمو بریم. یه ذره جلوتر برو کار نداره. یه ذره برو جلوتر. همین دست میون. نه ما سگ داریم بخواب سگا خوب میکنه هر سگ داشت پرس میکنه یه با پرس نکنه عروس طریقی داره بیاد بگو همیشه یادم میره کلیدش اونجا بیا دیدی رد نمیشه داره فیلم میگه در شادانه